روز 12 دکبر دادگاه ولایت سوخت شریفجان اشورف را در کشتار برادرش مظفر اورمانوف و همسر او عنایت اورمانوف عیبدار دانست و جزای 20 سال زندان تعیین کرد. اشتراکداران مرافعه بعد انجام آن به رادیو آزادی گفتند که در آغاز عیبدار کننده دولتی به محکوم شده حبس ابد طلب کرده بود، اما عیبدار شده شریفجان اشورف در سخن آخرین خود را بیگناه دانست. کشته گفتادی انده دادم کشتگیشان نه این وای مثلا دیدگی آدما هست و گفته دو سال حقیقت میبرد ما با وای میکنیم دادم عیبدار نیستن دادم این کارا کردگیشان نه دادم 68 به درام سادیان این کارا کردگیشان نه. حادثه کشتار زن و شوهر تقریبا 70 ساله شب 16 به 17 اپریل سال روان در دهه سیهون جماعت فیروزآباد شهر کنیبادام رخ داده است. مقامات انتظامی بعضی از خویشاوندان را به گفته خودشان بارها بازپرسی و یکی را دستگیر کرده بودند. پیوندان میگویند زیر فشار و شکنجه بیانات دادند و بناهن خواهان تحقیق دوباره و عادلانه هستند. کاریسودگینده نورچم قطعه گرام میخل کرده بازی کرد نورچه پسرچه انی دختره انی من بازی کرده بود این خون نیه گفته همین من قصص کردی زد که داد گفتم که اکم من بر رحمشان آمده گریف من نمیدونم همین خیر گردنشان بگرفتش دیا تهمت کردیم با خودم عیبدار کردست میکنه من موقع اکم من وقت سری سیاه کردم سچاق همه اکم بانیا کلان سچاق همونه تیزه کرده همونه دستشان خون گفته من بعد تصدیق کن همونقدر 44 سال اسین خانه کردی باشم من انیمیننده من دروغ گپ زدن نتیجه کردم این تیزه طاقت نکردی ساز که من چه کنم. خانم اشورова میگوید شب حادثه شمال بود و همراه شوهرش در خانه نشسته بودند. پیوندان دیگری عائله هم به دست داشتن آنها در حادثه شبهه دارند چون از خانه کشته شده ها مال و دارایی زیاد ربوده شده است. دادم دوتا گوششم کار گپا نمیفهمم مثلا دادم گپا نمیفهمم چیزی که گویا ها گفته شدن گرفتیم همه خیر همین کشتار من کارگیم نگوستودیم ما وای کارگیشان نمیکی وایشان با من مجبور کرد نینگاه های پوشانده از کوچه کار زدن اما با وای کارگیم دادم زدگی. مظفر اورمانوف و شریفجان اشورف در همسایگی زیسته در خواجگی دهقانی کاملجان سلطانوف دههشان میراب بودند. وی به نام پدرش نسب گرفته برادران و خواهرانش نسب اشورف دارند. شیوه تحقیق کشتار مظفر اورمانوف و همسرش عنایت اورمانوف در دهه سیهون شهر کنیبادام نزدیکانشان را نگران کرده است. نمایندگان مقامات به آنها گفتند که حادثه در زمینه بدبینی به وقوع آمده است. راست گپ اماکم کتی همین همجند ما 44 سال رسیم همجا زندگی میکنیم یکم بار ما از همه رفتگی نبودیم 44 سال اماکم این جنده باشد ما این جنده همجنده کلان شده و یا بچه‌اش کتی ما در بروکره گشتگی یکم بار این ما از همه رفتگی نیده دادا بوام دادام کتی اماکم یکم بار من سامر رفتگیش من شنیدیم. پیوندان این دو عائله در کنیبادام از مقامات خواسته بودند که حادثه ها را موشکافانه بررسی کرده گناهکاران را یابند و جزا دهند، ولی با این مراجعت ها از حکم طولانی گرفتن شریفجان اشورف در حیرتند. همکنون عزم دارند از بالای این حکم به زینه های بالای شکایت برند. در یک سال آخر درباره کشته شدن اعضای دست کم 6 عائله در شهر کنیبادام گزارش رسید. آخرینش اولی ماه دکبر رخ داد. انگیزه کشتار ناروشن مانده، عاملان بازداشت نشدند. معلوم نیست این حادثه ها حلقه های یک زنجیرند یا از هم جدا، دزدی و غارتگری یا وحشت انگیزی. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر کنیبادام.